این میوه و شیرینی رو از اونجا هم میتونستیم بخریم. حالا تو ماشین ما بشینیم یا این وسایل رو بذاریم؟ خب یه ماشین بزرگتر اجاره می‌کردی. باید اتوبوس اجاره میکردم. اسلم کجاست؟ اصلا بیا درو ببند، ما داریم میریم. مامانون بالاست. مامان، من میگم اصلا ما تنها نذاریم، یه وقت یه اتفاقی میفته، من اینجا پیشش میمونم. خب چی میخواد بشه؟ تا وقتی ما برگردیم دوباره مثل قبل میشه. اون عادت داره همیشه نگرانی الکی برامون درست کنه. بریم مادر. اسلم یالا بیا درو ببند. بابات رفته با یکی در مورد ازدواجت حرف بزنه. هنوز خواستگاری هم نیومده. ببین من که نمیتونم مانع بابات بشه. ولی اگه یه خواستگار دیگه هم همزمان بیاد پس میتونم راضیش کنم که بهش فکر کنه. بعدن نگی که بهت نگفتم یا اینکه عجله دارم تو رو از این خونه بفرستم بری. فرصتت خیلی کمی. بهش بگو بیاد خواستگاری. بفرما بگیرش. امروز زینبم خونمون اومده. آره داداش، معلومه که امروز باید میومد. پسر بشرا رو صدا بزن بیاد از عمش استقبال کنه. نه مادر بزرگ، باید از جاریش هم استقبال کنه و همچنین از زینب خواهر شوهرش. حالا بشرا هم میاد، برید داخل بشینید من ببینم امجد کجا مونده. باشه داداش، بیاین دخترا، بیاین. گریه نکن اشرت. بله ماما. اینو ببر، خودشو خیس کرده، عوضش کن و بیارش. عزیزم گریه نکن، بیا بغلم. آروم باش، آروم. وای خسته شدم مامان. زنده باشی، سلامت باشی. خیلی رنگ پریده است. بچه‌م از پریروز تب داره. بیا من با تو خیلی حرفا دارم که بزنم. بیا بریم. خب مامان دیگه چطورین؟ خوبم خدا رو شکر، صحیح و سالم. یه چیزی بخور. امروز خونتون کسی نیست. گوش نمیمونی ها. دیگه گرسنگی و تشنگی حالیم نیست. نمیدونم چه تاریخی واسه عروسی میذارن. به به آفرین. تو نگران اینی که کدوم تاریخ میخوای ازدواج بکنی؟ اصلا برات مهم نیست عروس کیه، راکشی باشه خب یا دیگه چی کار کنم؟ رک و پوسکنده مخالفت کردم. هیچکی به حرفم اهمیت نمیده. ندیم دوست عزیزم، یه کاری برام میکنی؟ بگو داداش، جونمم میدم. میخوام راکشی ببینم، فقط برای چند دقیقه. یه بار میخوام ببینمش. اگه نبینمش ممکنه شجاعتم از دست بدم و اگه شجاعتم از دست بدم پس چجوری بجنگم؟
یه بار اگه ببینمش جون تازه میگیرم. کاری کن ببینمش. چه جوری این کارو کنم؟ ببین اون حاضر نیست بیرون همو ببین. روی تراس هم نمیاد. حالا فقط یه راه مونده. اگه اون واسه دیدن مونا بیاد خونتون و من چند دقیقه اونجا ببینمش داداش، قبلا هم بهت گفتم خواهر منو قاطی این چیزا نکن. این عشق دختر همسایه و پسر همسایه یه روزی معلوم میشه و من اصلا نمیخوام خواهرم بدنام شه. ندیم داداش تو بار آخره میگم خواهر منو قاطی این مسائل نکن. غیرتم اجازه نمیده. ندیم مونا مثل خواهر خودمه. دهن منو باز نکن. من حرفاتو یادمه. اگه با غیرت بودی پس خواهر خودتو. همه بی غیرت نیستن. خفه شد. بی غیرت، بی حیا، کمک میکنی یه مرد غریبه با خواهرت ملاقات کنه؟ آره؟ ولش کنم خجالت جان، اون نمی‌کشی؟ بچه است. بچه است؟ مگه نمیدونه خواهرش با اون مفنگی چه دست گلی به آب میده؟ ها؟ آدمت میکنه. این راز نگهدارشه و بهش کمک میکنه. خیلی دلم میخواد قبل از زینت اینو بکشم. دیگه از شرمندگی سرمو نمیتونم بلند کنم. این از جلوی چشم دور کن. برو ببینم پسر یه احمق. حقت تو همین حیات چالت کنم. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده. तुझसे ही फिर अपनी पहली सी मोहब्बत मांग